خانم بفرمایید مشکلتون چیه شما؟ آقای دکتر راستیاتش هر بار شوهرم از سر کار میاد اول نیم ساعت حسابی منو کتک میزنه، سیاه و کبود میکنه تا آروم میشه. نمیدونم خدایی نکرده چیزی مصرف میکنه یا داره روانی میشه. ببین خانم خیلی مشکل پیچیده‌ای نداره. یه نسخه برات می‌نویسم. چیه؟ چای سبز. این چای سبز رو میبری خونه، دم میکنی، وقتی شوهرت اومد چای شروع میکنی قرقری کردن تا نیم ساعت. متوجه شدی یا نه؟ چقدر؟ نیم ساعت. آفرین. این خدمت شما. زنده باشی. آقای دکتر تشخیص و تجویزتون عالی بود، فقط من نمیدونم تو این چای سبز چی بود که هر بار شوهرم میومد من نیم ساعت قرقره میکردم تمام مشکلاتمون حل میشد. بله اصلا خانم جان به شما بگم که چای سبز بهونه بیش نبود. شما اگه وقتی شوهرت میاد فقط نیم ساعت جلوی اون زبونتو بگیری همه چی خودش حل میشه.